نشریه انگلیسی زبان گلف بیزنس با تکیه به وزارت حج و عمره عربستان سعودی خبر داد که از دوم اکتبر زائرانی که هر دو ویای واکسین ضد کرونا ویروس را گرفتند می توانند با مقصد انجام حج عمره به مکه و مدینه سفر کنند، ولی عربستان سعودی تنها به سفران آن زائران اجازت می دهد که با واکسینه های غربی از سوی این کشور اعتراف شده ایم شده باشند یا با دو ویای واکسینه های فایزر بیونتک، اکسفورد استرازینیکا یا مدرنا و یا با ویای واکسینه جانسون جانسون. به آنهایی که اجازت سفر عمره را به دست آوردند ولی هنوز ویای دوم واکسینه را نگرفتند توصیه داده شده است که ویای دوم واکسینه را نه کمتر از 48 ساعت پیش از صدور روادیدشان بگیرند وگرنه عقد سفر را از دست می‌دهند. نشریه های سعودی خبر دادند که این قرار وزارت حج و عمره از صبح دوم اکتبر به اجرا درآمده است. وزارت تندرستی سعودی قبلا گفته بود که افراد با دو ویای واکسینه های خطایی سینوپخارم یا سینوواک امشده تنها در ضرورت گرفتن تزریق علاوگی با واکسینی که عربستان سعودی اعتراف کرده است به قلمرو این کشور راه داده می‌شوند. واکسین روسی از جمله سپوتنیک رسما از جانب عربستان سعودی اعتراف نشده است. روز دوم اکتبر در عربستان سعودی 59 حالت نو گرفتاری به کرونا ویروس ثبت شده، 41 نفر از این بیماری شفا یافتند و 2 نفر متاسفانه جان باختند. در عموم به کرونا ویروس در عربستان سعودی بیش از 547,000 نفر گرفتار شده، از این شمار 8745 نفر جان باختند. تا شام دوم اکتبر در این کشور نزدیک 11,000 نفر از کرونا ویروس تبابت می گرفتند. وضع 139 نفر آنها وزنین ارزیابی می شود. عربستان سعودی به علت کرونا ویروس اینک 2 سال باز نمی تواند مراسم اجرا دایر کند.